صنعت حلبی سازی در ولایت کندز با رکود مواجه شده است. شماری از حلبی سازان با نگرانی از ورشکسته شدن این صنعت می گویند که از یک سو فقر و ناداری و از سوی دیگر تولید اجناس خارجی سبب شده است تا آنان در آمدهایشان را از دست بدهند. اما مسئولان ریاست صنعت و تجارت در ولایت کندز میگویند تلاش میورزند تا از واردات خارجی جلوگیری کرده صنعت محلی را ترویج نمایند. کوچه حلبی سازان در کندز محلی است که حلبی سازان با ساختن وسایل گوناگون با ویژه بخاری از آهن چادر میپردازند. با گفته حلبی سازان کار و بارهای آنان در مقایسه با گذشته کمرنگ شده است و مردم نیز به جای خرید بخاری و وسایل دیگر کشور از وسایل خارجی با ویژه ترکی کار می گیرند. آنان می گویند از یک سو بهای بلند مواد و از سوی دیگر فروشات بسیار اندک سبب شده است تا بسیاری از حلبی سازان این صنعت را ترک کنند. ما هیچی باید همون پر مسلمان های خودا نخت نکنیم بخاری ما هم تو ماندن مالان اون رو مردم پرکن نداشت مثلا خرید کنم مردم به دنباقه از بخاری ما هم مثال خروش نکنیم مخاموت میزید چی به ما فکر کردن بزنه ما فقط خود ما واضح با مردم خوب باشه و بازار ما خوب بشه واضح پولی مردم روان به سوالش اول جنگی با بخاری جور نداره بخاری خارجی مردم های ترکی می خرم بخاری های درست که ما جور میگنم های ترکی که در بالا این را نمی خرم کاروبار نمی دلیل است که بیمزه است رو قدر دلیل مزه هم نسبت به سال های زداشته این سال کاروبار رو کمانه نداره روز سال نمی دلیل این سال مستر اصل بیسازی نصف بخاری های مامان را گدام کرد دو ساعت بونی ساعت پر بخاری گدام اصلی هست بعدم بخاری ترکی میره 20-25 دار بخاری ترکی میره ایما بلک سر زده بالا است خوب میشه است باز هم مردم چیز سیاه نمیشه گفته میره امور هم میره با باور آنان به دلیل فقر، بیکاری و ناداری فروش وسایلی که در کوچه حلبی سازا ساخته می شود تا 70% کاهش یافته است. از سوی دیگر غلام علی ایدیزاده رئیس صنعت و تجارت کندز می پذیرد که مشکلات اقتصادی مردم در اثر تحولات پسین بیشتر شده است، اما تأکید می کند که این اداره تلاش می ورزد تا زمینه های را برای رونق صنایع و تولیدات داخلی فراهم بسازند. می افغانستان امروز الحمدلله برنامه های بسیار وسیعی دارد که البته در قسمت صنعت حلبی سازی و در قسمت فابریکات تولیدی و تاجران محترم صادرات و واردات قسمت ها توجه بیشتر داره و توجه بیشتر میکنه. این نگرانی ها در حال صورت میگیرد که به باور صنعتکاران در اثر جنگ و ناامنی های سالهای پسین و نیز تحولات اخیر در کشور مشکلات اقتصادی آنان چندین برابر افزایش یافته است. میرویس امیری، تلویزیون اورانوس، کندز.